باز هم تب فوتبال ملی در ایران بالا گرفته. پیروزی ایران مقابل هنگ کنگ آغاز مسیر سخت این تیم در دور برگشت مسابقات مقدماتی جام جهانی بود. برای گفتگو مهدی رستم‌پور همراه ماست. مهدی، نگرش‌ها و تحلیل‌ها درباره عملکرد تیم ملی زد و نقیزه. عده‌ای امیدوارن و برخی هم ناراضی. درود مهدی جان، اوضاع بسیار سختی پیش روی تیم ملی فوتبال ایرانه. گام اول ایران برداشت، اما بازی‌های سخت در برابر بحرین و عراق. البته این زد و نقیز بودن نگرش‌ها همواره وجود داشته، یعنی حتی وقتی سال 1976 ایران برای سومین دوره پیاپی قهرمان جام ملت‌ها شد، اگه مجله کیهان ورزشی وقت رو ورق بزنیم می‌بینیم چقدر مقاله‌های انتقادی چاپ شده و نارضایتی‌ها پیرامون عملکرد تیم ملی. به هر حال مقابل هنگ کنگی که به تمام معنا دفاع می‌کرد، تجمع در داخل محوطه جریمه خودی و تخریب بازی حریف، خیلی سخت بود تو این هوای بسیار گرم و پر رطوبت و زمین نامناسبی که مهدی جان بسیار اعتراض کردن کادر فنی و بازیکنان تیم ملی ایران. زمین استانداردی برای سطح جام جهانی نیست و باز همین سوال پدید میاد، چرا در شرایطی که بحرین هم در اوج ابتلا به بیماری کرونا قرار داره و بالاترین آمار خودش رو بعد از سپتامبر 2020 در حال حاضر به ثبت رسونده و در دور رفت هم میزبان تیم ملی ایران بوده، چرا کنفدراسیون فوتبال آسیا میزبانی دور برگشت رو مجدداً به همین کشور داره؟ خب مهدی، با این اوصاف ایران در گام دوم مقابل میزبان رقابت‌ها با چه شرایطی به زمین میره که بتونه شکست در بازی رفت رو جبران کنه؟ بی دلیل نیست که در تاریخ فوتبال ایران هیچ وقت تیم ملی ایران در بحرین نتونسته این تیم رو شکست بده. اغلب اوقات مسائل حاشیه‌ای، درگیر شدن تو جنگ‌های روانی میانه میدان، بحث و جدل بیفایده با داور، همه اینها مؤثر بوده طی دوره‌های گذشته که یک همچین طلسم عجیبی به جا گذاشته شده. به هیچ وجه بازیکنان نباید در واقع در دام مسائل روحی روانی و جنگ‌های روانی بیفتن. و نکته مهمتر ارنج تیم ملیه. با توجه به بازی با هنگ کنگ خیلی مهمه که دراگان اسکوچیچ بهترین‌ها و آماده‌ترین‌ها رو به میدان بفرسته. همونطور که هنگ کنگ مقابل ایران دفاع می‌کرد، طبیعتاً بحرین هم میاد که در وهله اول گل نخوره. کیفیت بحرین به مراتب بهتر از هنگ کنگ و بازیکن‌ها باید همه در اوج آمادگی روحی روانی و انگیزشی باشن. تیم پرستاره‌ای که طارمی، آزمون، انصاری فرد، قدوس، جهانبخش این بازیکن‌ها رو داره، واقعاً باید که بتونه این طلسم تاریخی رو بشکنه. و دست آخر اینکه رقابت‌های فرنچ اوپن دومین گرند اسلم سال هم در حال برگزاریه. مسابقاتی که سال‌هاست رافائل نادال پادشاه اون قلمداد میشه. چه خبر از این رقابت‌ها؟ بله، به یک معنا نادال اوپن که 13 بار در این رقابت‌ها قهرمان شده، از 2005 همه ساله اول شده، غیر از سه دوره که جوکوویچ، واورینکا و فدرر تونستن جام قهرمانی رو از آن خودشون کنن. نادال رو می‌بینیم در تصویر، امسال هم با آمادگی کامل شروع کرده. جالبه که دومینیک تیم دو بار فینالیست رقابت از گردونه مسابقات حذف شد و البته این نکته جالب بازگشت راجر فدرر به این مسابقاته که در گام اول دنیس ایستومین رو به راحتی شکست داد. در مرحله دوم هم واقعا آماده بود، تونست مارین چیلیچ فاتح سابق یو اس اوپن رو ببره. در رقابت‌های زنان هم بیشترین بحث و جدل پیرامون کناره‌گیری ناومی اوساکا بود، تنیس باز ژاپنی آمریکایی که گفت من در نشست‌های خبری شرکت نمی‌کنم، از لحاظ روانی آماده نیستم، تورنمنت گفتش که اگه شرکت نکنی جریمه میشی و او هم کنار گذاشت. بسیار داره در این باره بحث میشه که آیا حق داشته یا نه، ولی به هر حال ورزشکار حرفه‌ای باید موازین رویدادهای حرفه‌ای رو هم بپذیره، اونم در این ورزشی که جوایز میلیون دلاری داره. طبیعتاً ورزشکارا موظف هستن در نشست‌های خبری هم شرکت کنن. سپاسگزارم مهدی رستم‌پور. سپاسگزارم.